ما آمدیم مولوی صاحب وجهش برای ما بگو که من برای از جواب بگو. باز من برش گفتم خنزیر دو قسم چیز میکروب داره، یکی کدو یکی تریشن و این قدر زیاد میشه که به هزارها چوچه میکنه در یک ساعت و میکروبی است که توسط جوش دادن هم چی نمیشه؟ از بین نمیره. تحقیقات جدید ساینسی و طبی ای را ثابت کرده. لیکن اسلام چی میگه؟ اسلام در فقه میگه که گوشت خنزیر به خاطر حرام است که دیوس است، حیوان بی غیرت است. هر حیوان که نرش سری مادش بالا میشه دیگر نر مزاحمت و نر دیگر هم میکنه، نمیگذارشه به جز از خنزیر. در دین مقدس اسلام هر آن چیزی که صفت خصیص داشته باشه الله حرام کرده که انسان او را نخوره، به خاطر که مبتلا به مو صفت میشه، مو صفت دوم پیدا میشه. حیوانات درنده را الله حرام کرده به خاطر که صفت درندگی در انسان پیدا میشه. و همچنان کدام حیوانی که بگه بسیار چی هست؟ خصیص است. خر گوشتش حرام است از اهلی نه از وحشی، به خاطر که خر وحشی بسیار هوشیار است، از خود دفاع میکنه، از او خاطر اون تن نمیده. خر اهلی بسیار کم عقل است، از همون خاطر گوشتش حرام است که صفت خصیص در انسانان انتقال نه. گو بس مولوی صاحب این مردکه گو بس این مردکه زود خیست. روز دیگر ما دیدم، ما گفتم چطور گپ شد؟ گفت مولوی صاحب من رفتم در معویلیشان، دمی کلوله پشتا گفت اویلیشان بود. وقتی که رفتم که در چوکی هم نشست زن، اول قطعه زن زی رفتم دست دادم خواب اوی تکان دادم دستش، بعد از او قطعه زی اوجه نشستم. گفتم که همون سوالی که کرده بودی برات آوردم. گفت چطور آوردی؟ چی دلیل داری؟ ما برش گفتم که اول که چیسته ما که امی قطعه زنی تو دست پرسی کردم، لطف خوشی کردم، تو چطور احساس کردی؟ گفتم بسیار خوش شدم به خاطر که چی لطف و مهربانی کردی امرای زنم. گفت من برش گفتم که زنی خودم نه، دختری خودم نه، مادری خودم نه، خاله و عمی خودم نه، از اقاربم نه، از افغانستان نه، از آلمانی تو. اگر یک دختری که کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله را میگه و از آلمانی توسته، در اوج اگر تو برش کچسایی بکنی اینجا غیرت ما در جوش میاد. ماندنیت نیستم که همی دستی کلی تا بپرانم، لیکن تو اینه در زنی تام که من دست میدم تو خوش میشی. غیرت از پیش شما را گفت بس او هم گفتی بلکل حالی ما قناعت کردم بلکل. بله این احساس از ما رفته واقعا. ما در مقابل ناموس خود هیچ غیرت نداریم واقعا. دنیای غرب بگه غیرت میرت دیگه پا وجود نداره و این بدبختا و خبیثا تلاش داره که در افغانستان هم اینمی قسم حالات به بار بیاره که مردم در مقابل ناموس خود غیرت نداشته باشه. قطعا قریب امو طور شده، حالی بی غیرتی در کدام حد رسیده؟ امو پدر، امو برادر، امو شوهری که نشسته در خانه و دخترکیت اونجا قطعی بچه که در تلویزیون است، قطعی از او مصاحبه داره. السلام علیکم، خب کی گپ میزنی؟ بگوی فاطمه کی گپ میزنی؟ حالی خوب برخنا و مچم چی هسته فرشته و ای گپاسته، جیتا و گیتا و پیتاسته، ایطوری ناماسته. خب چقدر خوب، چی را خوش داری؟ کدام آهنگ خوش داری؟ کی را خوش داری؟ فلانی را. آهنگش هیچ وقت توم زمزمه کرده یا نه؟ باز از اون طرف میگه قربانی نعوذ بالله جان. عجیب است. همی پدر میشنوه، همی برادر میشنوه، همی شوهر میشنوه، اما اینی قدر احساس غیرت نداره. دخترش میروه خیرت است، دختر والا در وظیفه رفت نوکریست میشو. در کجا؟ در دفتر خارجی. عجیب است، هیچ احساس نیست. امروز در کدام سرحد ما رسیدیم؟ در کدام سرحد رسیدیم؟ الله متعال که گوشت حرام کرده، غیرت در مسلمان وجود داره. یک آدم دین نداره، نماز نمیخونه، روزه نمیگیره، اما در مقابل خواهرش کچسایی کو تو را 10 مرمی میزن. غیرت داره میقدر. ولی الله رحم کنه امروز افغانستان ما قریب که از این مسئله غیرت هم چی شود؟ بگه برای خلاص از این قریب خلاص کرده ما را. چی خلاص کرده؟ دلار ما را در سرحد رسانده که حال ناموس هم غیرت نکنیم. هیچ چیزام امو ساعت میرسه که باز از وطن تانم دفاع نمیکنی، از دین تانم هیچ دفاع باز نمیتونی. از او خاطر خنزیر حرام است. و ما اهل لغیر الله بی، و او چیزی که آواز بلند کرده شده به غیر الله بی، بالای او چیز. مفسرین در این نظریات داره. بعضی میگه مراد از این مذبوح است،
او حیوانی که ذبح همیشه او هله که آواز بلند کرده شود در وقت ذبحش لغیر الله بغیر الله به بالای اینمی حیوان بسم الله نمیگی بسم محمدین خلاص حیوان حرام شد با یک کلمه بسم الله نگفتی بسم محمدین حیوان حرام شد بلکه کسی که با قصد کار بکنه نعوذ بالله این مشرک است زنش سرش طلاق است یک توجیه است لیکن این توجیه ضعیف است کلمه ما عام است تنها مذبوحه را نمیگه و ما اهل لغیر الله به و هر آن چیزی که خدا کنه حیوان باشه غیر حیوان باشه چاکلیت باشه نانی چیستا بولانی باشه اهل که آواز بلند کرده شود لغیر الله بغیر الله به بالای چیز بس ای گفت که به نام فلانی نظر باشه بس خلاص شد دیگه که گفتی که به نام فلانی به نام حسین به نام پیران پیر به نام ابوبکر به نام محمد صلی الله علیه وسلم این نظر غیر الله است و این شرک است و اینمی چیز حرام است ولو که اگه حیوان باشه پسان در وقت ذبحش نام الله را میگیره بازم حلال نمیشه چرا نظر بلای کی شد غیر الله شد دو توجیه سوم توجیه و ما اهل هر آن چیزی که اهل آواز بلند کرده شود یعنی کلمه گفته شود که برای غیر الله است بی بالای نمی چیز منظورش است منظورش تقرب نزدیکی جستن برای امو غیر برای غیر خود نزدیک میسازی اگرچه اینطور نظر نمی کنی برای غیر که نزدیک میسازی چی رقم بله کسی میآید در دم رویش حیوان حلال میکنی آرس میآید در دم رویش حلال میکنی خروس حلال میکنه باز چیستا بوتیش هم سرخ میکنه که دیگه خون جوشی شروع شده خانه دیگه حاجی صاحب میاد دم رویش حلال میکنه پاچا میاد قماندان میاد دم رویش حلال میکنه منظوری تو تقرب تعظیم همون مرد کس گوسفندی ننواته گوسفندی که برای چی بخشیدن خون مردم میبره اونجا یا مقصدش تعظیمو چی هسته بزرگداشت همون مردم است یا حرام است کلش در جمله عظیمه کدام حیوانی که برای تقرب جستن یعنی برای نزدیکی جستن پیش برده میشه اینمی کلش حرام است بیایید امروز ببینید در مملکت اسلامی باز میگه مردم دلیل میگیره تالی را مسلمان نبود برو پس سوال کن آیا درست است که روزی مزار ریاست داشته باشه نظرها را جمع کنن نظرهای غیر الله را بره لگندایی که در شاید شمشیر است ای قیمت داره خبر داری نه کسی که لگند میمانه برای کفترها چی بگه مردم هر چیز میخره کلش نظری کیسته مجاورا چی برات میگه حقی بابا را دادی یا نه حقی بابا کجاست یعنی نظری بابا را دادی یا نه این حالات ماست چیزی که صراحتا در قرآن کریم ذکر است از طریق رسمیت حکومتی ما اون چیسته ریاست ها داره اجاره است زیارت ها اجاره نظرهای غیر الله جمع میشه کسی نمیگه دین اسلام است دین اسلام اونجا باید نفر معذب فرستاد باشه چطور قبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خیلی اهمیت و قیمت داره ارزش داره یا قبر شهید و شمشیره کدامش کعبه خیلی اهمیت داره یا اینجا در کعبه دیگ نیست در قبر پیغمبر دیگ نیست نظر نیست بلکه مجهز علما کابینه اونجا لشکر است سات به سات وظیفه داره موظف کسی نمیمانه که حتی دست در پنجره قبر پیامبر اسلام بزنه مثلا نمیگذاره یکی خو مردم به زور میکنه لیکن اونجا نفر موظف است اونجا نه ایگا پا هست نه تو در اینجا بنگی برال از طریق حکومت وظیفه داده میشه قبر شاید شمشیره اجاره است ما ایمچم چقدر اجاره به حکومت میده پیسه دیگه شه اضافه شه اما مجاور خودش میگیره بس اینی فرق حکومت هاست اینی اسلامی ماست چیزی که صریح قرآن اعلان میکنه که حرام است یا رواج داده رویسته چهارشنبه بری که عین در سرکا مردم استاد است ختم است ذکر شده در اینجا پیرای گمراه میآیه کلمه خدا نمیفهمه مقصد دین نمیفهمه مردم گمراه کرده رویست هر کسی که مقام قبر من حیث چی بگیره بگه من حیث قبول شدن دعا بگیره اینی نعوذ بالله شرک است بدعت است پیغمبر علیه السلام نمیگه که قبر مرا عید جور نکنی قبرای پیغمبران مساجد جور نکنی مساجد چی مان جایی که در اونجا عبادت قبول میشه جایی که در اونجا که دعا قبول میشه آیا دعا در اونجا قبول میشه در گرد قبر شهید شمشیره بری از علما سوال کنی که حلال است یا حرام روا است یا ناروا
کسی هم در این مورد حتی کس تقریر هم نمیکنه. والمنخنقه چیزی که خفه شده باشه، خودش خفه شده یا توسط کسی خفه شوه، خو حیوان ذبح نشوه. والموقوذه حیوانی که زده شده باشه، قطع چیزی تیز نه، مثلا قطع چوب قطع سنگ کلان زدی جای بجای شد، زخمی نشد، خون نشد. یکی امرای تفنگا زدن است. در زمان سابق تیرا بود مثل کار دواره که پره داشت تیز، او در این زمان ما شما مرمی است. ما یک وقت نظر به تفسیر معارف القرآن او یک تحقیق کرده، گفته که شکاری که توسط تفنگای فیلی میشه کلش حرام است. اما وقتی در حدیث مراجعه کردیم الحمدلله بسیار خفه بودم که این مردم ما خو بسیار شکار میکنن، خصوصا سمت شمال بسیار شکار است دیگه، یا کلی مردم حرام میخوره. الحمدلله وقتی در حدیث مراجعه کردم فهمیدم که اونجا مطلق شکاره ولو که به هر قسم مرمی باشه به شرطی که خون بیرون شود، این حلال است، او در جمله موقوذه داخل نیست. پس از او خاطر بسیار خوش شدم، به خاطری که سالا مردم اینمی چیزا را خورده، خوب شد که در چیزی حلال بوده نه حرام. چرا که اونجا خون میاد. والمتردیتو حیوانی که افتاده باشه، از بالا افتاد یا در چا افتاد بماره. بله اگر کدام حیوان اهلی از انسان یاغی میشه یا اینمی طور یک حیوان در چا میاد تو تا شده نمیتونه که ذبح بکنی، چطور میتونید نجات بدی؟ از بالا به نام الله بسم الله بگو، قطع کار چیزی تیز که او را زخم بکنه خون بره بزن شه، بالکل برات حلال میشه، خون میبره. و النتیحه حیوانی که زده شده باشه قطع شاخ حیوان دیگه او هم حرام است، چرا که توسط زدن حیوان دیگه در این جمله موتر و گپام داخل است. توسط موتر یک حیوان زده شود اونو حیوان بمره یا حرام است. و ما اکل السبوع حیوانی را که درنده ها خورده باشه و قبل از اینکه تو برسی او نفس خود داده باشه، یعنی بری تو موقع نباشه، الا ما زکیتم مگر آن حیوانی که شما ذبح میکنید. در این استثناء علما دو نظر داره، یک تعداد قائل به است که ما این تنها به ما اکل السبوع است، کدام حیوانی که درنده خورده شه لیکن تا آلی را زنده است تو رفتی ذبح کردی آلی بری تو جایز است. لیکن بعضی مفسرین میگه که قطعی ما قبل امی از منخنقه به این طرف، منخنقه، موقوذه، متردیه، نتیحه، ماکل السبوع، کلی از یاره اگر قبل از مردن نفس دادن تو گیر کردی ذبح کردی، خفه شده بود خطالی را دمش نبرآمده تو ذبح کردی، قطعی سنگ زده شده بود دمش نبرآمده تو ذبح کردی، افتاده بود تو ذبح کردی نبرآمده بود، حیوان دیگه زده بود تو ذبح کردی قبل از نفس برآمدنش، یا درنده خورده بود تو ذبح کردی، در کلی از یا تعلق میگیره و این قول راجح هم است، این بالکل برات جایزه. در اینجا ذبح دو قسم است، یکی ذبح اختیاری است و یکی ذبح اضطراری. ذبح اضطراری ایره میگه مثل شکاره که آدم قطع تفنگ میزنه، یا یک حیوان یاغی میشه فرار میکنه باز قطع تفنگ میزنی، یا یک حیوان رو در چا میفته، در این وقت ذبح اضطراری است، تو اختیار نداری که او را خواب سم صحیح چپه کنی حیوانه بعد از او ذبح بکنی. الله متعال به این خاطر که امی حیوان هدر نروه، نعوذ بالله ضایع نشوه، این ذبح اضطراری را روا کرده. پس ذبح اضطراری در موقع میشه که آدم ناچار است، ضرورت برش داره، از همون خاطر این را ذبح اضطراری میگه. یکی ذبح اختیاری است، ذبح اختیاری است گوسفند، بز، گاو، شتر این را چپه میکنی به اختیار خود ذبح میکنی. این باز دو قسم است، یکی ذبح است که در خود حلق میشه از بز، گوسفند و گاو، یکی نحر برش میگه که آخری سینه در اینجا زخمی میشه شتر تا که خونش بره. چرا؟ اگر بالا چی کنی بسیار به سختی نفس شتر میبره، از او پایینتر چی میشه. یعنی دو قسم حالت ما داریم، یکی ذبح اختیاری و یکی ذبح هم اضطراری. ذبح برای خود شرط و شرایط داره، در احادیث بر ما آمده. مثلا کسی ذبح میکنه عاقل باشه و چی هست هوشیار باشه، اگر طفل باشه ممیز باشه فرق کرده بتونه. در اینجا مذکر بودن و مؤنث بودن شرط نیست، هر کس میتونه. بعضی عواما در بین عوام مشهور است که زن ذبح نمیتونه، این گپ غلط است. یک کنیز بود میرفت چوپانی میکرد، یک وقت یک بز در حالت مردن بود، دستی قطعی سنگ گرفت ذبح کرد، پیش پیامبر علیه السلام آمد، ان شاء الله از جمله کنیزای ابو موسی اشعری رضی الله عنه بود، گفت بالکل درست است، زنام ذبح میکنه، این گپ غلط است. بعضی مردمای غلط باز دیگه توجیهات برای زنا میکنه
که اگر ذبح میکنه اینطور کنه، این گپا غلط است، نادرست است. بعضی مردم ها این شبه ها را میپرته که چیسته حرام چی بگندکش بالا رفته مچون که پایین آمده، این گپا غلط است. اصل من مقصد در ذبح بریدن رگ هاست. 4 رگ است که یکیش حلقوم است، یکیش شارگ است و 2 دانه رگایی که در بغلای گردن قرار داره. همین 2 رگ 3 رگ که قطع شد بس دیگه حیوان ذبح میشه. البته از طرف پشتی سر اگر کسی حلال کرد و رگا ناقطع شدگی نفس حیوان برآمد، این نادرست است، به خاطری که آن چیزی که شرط برای ذبح بود در اونجا چی نمیشه. بله انسانی که مثلا پاک نباشه، در حالت جنابت باشه، هم ذبح کرده میتونه، هیچ گپی نداره. ذبح مسلمان و ذبح اهل کتاب این بالکل درست است. تنها ذبح مشرک، ذبح کافر این درست نمیشه. آلی وقتی که ذبح ضروری است برای حیوان مذبوح، بسم الله گفتن ضروری است، چرا که پیغمبر علیه السلام میگه آن چیزی که نام الله سرش گرفته میشه شما بخورید. ذبحایی که فعلا میشه از بعضی چیزا در خارج، این چی رقم است؟ در خارج انواع دیگری است. یا مثلا کرندی برق برش میده، ایرا میگیره قرار چی میکنه، بیهوش میکنه، از بین میبره، یا میزنه قطی سوته، یا آینی کلان است. به این سیستم اگر چی میکنن حیوان از بین میبره، مکمل حرام است. چرا؟ یادم کوزه داخل است اون، چرا که زده شده. بله اگر یک دفعه او را بیهوش میکنه چی توسط برق یا توسط کدام دوا، بعد از او ذبح میکنه، خو حیات و زندگی دیش موجود داره، در او وقت با ذبح صحیح میشه، به شرطی که مسلمان ذبح بکنه. کدام گوشتایی که از بیرون بر ما و شما میآید و ما شک داریم که آیا این ذبح به طریق شرعی شده باشه، مثلا اکثر جاها مرغا که حلال میشه فقط دم ماشین بسم الله نوشته، بسم الله الله اکبر نوشته است، بٹن یا تکمه را میزنه، ماشین سری چقدر سرای چی مرغا یک دفعه پایین میشه. این درست نیست. چرا؟ اصل بلند کردن آواز توسط ذابح است. کسی که امین تکمه را پچک میکنه باید دمو فرصت بسم الله الله اکبر بگه، ولو که 1 میلیون مرغ باشه ذبحش درست میشه. اگر او خودش بسم الله نمیگه، امو تو فقط دمو کارت الله اکبر نوشته است، این حلال نمیشه. در مرغا یک اشتباه دیگه هم است. اکثر از که ذبح میشه بدون از اینکه رودمودش کشیده شود، این را در آب جوش میپرته، چون که رودمودش کشیده نمی باشه نجاست می باشه، این نجاست تصرف میکنه در گوشت از او خاطر کوشش کنیم که از این طور نوع گوشتا نخریم، بلکه او مرغی که در دم روی خودی ما یا اینجا کشته میشه از او استفاده بکنیم. گرچه در این هم یک سلسله شبهات بعضی مردم پیدا کرده. بعضی مردم چی که اگر یقینی باشه باز خوردنش جایز نیست. اکثری مرغا که میگه کلان میشه خونه برش میده، اینمی خونی حرامی که از حیوان است، مثل که ما و شما سر ما حرام است، دادنش به حیوان دیگه هم سر ما حرام است. اگر ما یه عمل انجام میدیم حرام است. گاهی هم مرداری را به سگ نمیبریم، اگر بردی تو گناهگار میشی. بگذار اونجا با سگا که خودش میره میخوره، او جدا مسئله است. اینمی قسم به حیوان حلال اگر چیزی نجاست میدی گناهگار میشی. از همون خاطر است که مرغ بسته شود تا که گوشتش پاک شود از چیزای حرام. همین قسم بز و گوسفندی که گندگی را خورده رایسته، او هم باید بسته شود، از چی علف و چیزا داده شود. چرا؟ علتش اینمیسته که ما گفتیم که اثرات گندگی و صفتای خسیس همیشه سرایت میکنه به کی؟ خورنده گوشت اینمی حیوان. از او خاطر از این منع قرار داده شده. در مرغا چون شک پیدا شده، بهتر است که انسان امر یقینی را در پیش بگیره، از اون مرغا استفاده کنه، نه از این مرغا. اما حرام صریح برش گفته نمیتونیم. کسایی که میگه حرام صریح است، حرام صریح برای خود دلیل نص صریح کار داره، تا که دلیل صریح نباشه این صحیح نیست. بله اگر اهل کتاب ذبح کرده باشه به اون شرایط بالکل برای ما جایز است، به شرطی که به مود دین و نصرانیت خود یا یهودیت خود عقیده داشته باشه، پابند باشه، علمانی نباشه. علمانیا و از دروغ میگه ما نصرانی و یهودی هستیم، با التزام با احکام یهودیت و نصرانیت نداره و بیدین است، علمانی است، اما طور خود منسوب میسازه، ذبح ازوا باز اعتبار نداره.